سکانس اول کاراکتر اصلی فیلممون یعنی تام رو می‌بینیم. تام روی کاناپه خواب بوده، با سر و صداهایی که از کوچه میاد بیدار شده. چند تا جوون الاف قالپاق دوز مشغول ماشین تامی هم میره پایین و شتلق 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 دهنشون سرویس میکنه. فردا صبح ولی همین اتفاق میشه تیتر 1 همه روزنامه‌ها. 3 تا جوون بیگناهی که کتک خوردن. حالا چرا این اتفاق اینقدر مهمه؟ به این خاطر که تامی مأمور پلیسه. این اولین باری نیست که تام از این کارا میکنه. واسه همینم میفرستنش پیش مشاور تا ببینن مشکل از کجاست. مشاور میگه ببین جناب، اول از همه که سیگارتو خاموش کن. بعدش هم اینکه تو افسر پلیس بمونی یا نه به همین جلسه بستگی داره. پس ادب رو رعایت کن. حالا تامی چیکار کنه خوبه؟ بلند میشه و خیر مشاور رو میگیره. میگه من تنها کاری که بلدم همینه. منو اخراج کن تا ببین کجاها چیکارا بکنم. توی مرکز پلیس با یه مأمور پلیس دیگه آشنا میشیم به اسم الیزابت چند سال مأمور مخفی بوده توی باند قاچاق مواد مخدر. همین قرار گرفتن توی فضای اونها باعث اعتیاد خود الی شده بوده. اما الان با کمک تام ترک کرده و میخواد دوباره برگرده سر کارش. الیزابت گروهبان بوده اما به خاطر همین اتفاق فعلا مأمور گشتی و پاسبونه. الیزابت توی آزمون گروهبانی رد شده. تامی هم میگه ببین تو کار درسته، اصلا نگرانش نباش، همه مرحله اول مردود میشن. گروهبانی تو جیب الی. با یه مأمور دیگه آشنا میشیم به نام بروس رابرتس. بروس بازپرس ارشد مرکز پلیسه. تازگی همسرش از دست داده و الان تام همراهش اومده کلیسا برای مراسمشون. دلیلش اینه که بروس آدم تنهاییه، حالا که زنش از دست داده تنها تر از قبل شده. تام واسه اینکه بروس از فکر و خیال در بیاد همون کلیسا رو مستقیم میندازه و میبرتش بار. اینجوری که معلومه روش تامی جواب داده. سکانس بعدی یه افسر زن پلیس طبق معمول کارش رو همیشه داره توی خیابونا گشت میزنه که یه نفر با یه هودی مشکی و صورت پوشیده بی مقدمه یه تیر میزنه بهش و فرار میکنه. نیروهای پلیس اومدن محل جرم. تامی هم اومده اما خبری از بروس نیست. رئیس پلیس میپرسه بروس کجاست پس؟ تامی میگه حالش خیلی خوب نیست. همین امروز زنش از دست داده. نیاز به یه مرخصی طولانی داره. شما از همین الان حسابش کن. یه پرونده الان باز شده. کشته شدن یه افسر پلیس حین خدمت. بازپرس ارشدم که الان مرخصیه. پس یه بازپرس موقت رو میفرستن تا فعلا جای بروس رو پر کنه. اسم بازپرس جدید پورتر نشه. ما خیلی با پورتر حال نمیکنن چون به نظرشون یه آدم ضعیف و نچسبه. الان هم کار کردن زیر دست همچین آدمی قطعا خیلی بهشون حال نمیده. ولی کاریش نمیشه کرد. پورتر توسط رئیس پلیس به عنوان بازپرس ارشد مرکز معرفی میشه تا زمانی که بروس بتونه برگرده. پورتر روز اول میره سراغ کسی که فکر میکنه میتونه واسش دردسر بشه. تامی با یه سابقه درخشان. ولی تامی میگه ببین من کاری ندارم بقیه چی میگن. اگه کاری با هم نداشته باشی منم کاریت ندارم. حالا در مورد موازی کاری شنیدی؟ بهترین گزینه واسه همکاری من و تو همین موازی کاریه. الیزابت یه همسایه داره، یه پسر تینیجر به اسم متال ترسیده اومده خونه الیو، میگه توی دردسر بدی افتادم، میخوام کمکم کنی. با چند تا از بچه‌ها بودیم، با یه یارویی درگیر شدیم، گمون میکنم مرده باشه. الیزابت میگه من تلاشمو میکنم اما قولی بهت نمیدم. اما تو پسر جون یه قول اساسی باید بهم بدی. اگه طرف مرده بود از شهر گورتو گم میکنی واسه همیشه، اما اگه طرف زنده بود اسم تو یه جوری حذف میکنم. ولی باید دست از این مسخره بازی‌ها و گنگستر بازی‌ها برداری. تا موقعی هم که بهت خبر ندادم تو خونه میمونی، اصلا آفتابی نمیشی. از کی میتونه کمک بگیره الیزابت؟ تامی هم میگه یه کاراگاه میشناسم که میتونه این کارو واسه بکنه. اسمش کرگ کاراگاه و افسر پلیسه. پرونده درگیری هم دست کرگه. میگه اوکیه، تحتشو در میارم ببینم داستان چی میشه، اما حالا جدا از اینا یه دیتمون نشه. میریم سراغ کاراکتر بعدی که حسابی باهاش کار داریم. بری زنگ زده به یه روزنامه‌نگار و میگه سلام، یه چند تا خبر دارم برات. داستان اون مأموره که تیر خورده رو شنیدی؟ من زدمش. این خبر اول. اما خبر دوم اینه که اولیش بود اما قرار نیست آخریش باشه. قراره بیشتر در موردش بشنوی. بهت ثابتش میکنم. برای تو خیابون یه مأمور گشته دیگر رو گیر میاره و تفنگو بی مقدمه میگیره سمت طرفو. افسر دوم رو هم میکشه. بعد قتل دوباره به همون روزنامه‌نگار زنگ میزنه. میگه تا چند دقیقه دیگه قراره یه خبر بهت برسه. جدا از اون بگو ببینم 7 تا بیشتر دوست داری یا 8؟ 8 به نظرم خوبه. منتظر 8 داستان واسه مرگ افسرای پلیس باش. بعد از قتل دومین افسر داستان جدی‌تر هم میشه. پورتر میره پیش تام تا ازش کمک بگیره. کسی که بیشتر تایما کنار بروس بوده به عنوان بازپرس ارشد همین تامیه. اما تامی میگه چیزی فرق نکرده که بخوام بهت کمک کنم. اون داستان موازیکاری همچنان رواله. اگه تو کار من دخالت نکنی دستتو میگیرم. تامی مشخصات اسلحه‌ای که افسرا باش کشته شدن رو درآورده. یه کلت نیمه اتومات 9 میلیمتری. تامی میره سراغ خبرچیناش تا ببینه چیزی دستگیرش میشه یا نه. یکی از خبرچیناش یه معتاد به اسم راندر میگه یکی دارم که میتونه به کارت بیاد. اسمش بری وایسه. چند وقت پیش یه سگ پلیس رو گرفته و آتیشش زده. وقتی ازش پرسیدن چرا، گفته واسه تمرین. پورتر و تام میرن در خونه بری تا ببینن چیزی گیرشون میاد یا نه. میرن توی خونه گشتش رو میزنن اما چیزی به درد بخوری کاسب نمیشن. فقط قیافه بری واسه تام آشناست. نمیدونه کجا دیدتش تا اینکه بالاخره یادش میاد. برای همون یارویی که توی درگیری سالن بیلیارد مثل سگ کتکش زده بوده. اما چیزی توی خونه نیست که بخوام بهش گیر بدن یا قتلا رو بهش نسبت بدن. به محض رفتن پورتر و تامی بری یه مش وسیله رو جمع میکنه توی یه نایلون مشکی و از راه مخفی خونش میزنه بیرون. یه نفر بیرون خونه داره زاغسیاشو چوب میزنه. حالا کی؟ همون خبرچینه راندر. بری میره توی یه پارکینگ طبقاتی و نایلون رو توی صندوق عقب یه جگبار قایم میکنه. وقتی که بری خیالش جمع میشه و میره، راندر میاد و میره سراغ ماشینش.
دستش چیزی که توی صندوق عقب پیدا میکنه یه سری لباس یونیفرم پلیسه. انگار بری از هر کدوم از آدمایی که میکشه یه غنایم تور یا یادگاری نگه میداره. یه سر بزنیم به بروس خونه نشینی چیزی نبود که بهش بسازه. تمام وقتشو مشغول خوردن و مست کردن بوده. خودش هم میفهمه که داره زندگیشو نابود میکنه. برای همین برگشته مرکز پلیس تا کارشو پس بگیره و برگرده سر کار. بروس اوکی رئیس پلیس رو میگیره و برمیگرده سمت خونه تا از فردا صبح کارشو دوباره شروع کنه. توی مسیر یه نفر انگار بروس رو تعقیب میکنه. این یعنی نفر سوم از 8 پلیس که قراره به قتل برسه بروسه. بروس میره توی خونه. بری هم تا خونه تعقیبش میکنه. درو میزنه و به محض باز کردن با اسلحه میره توی خونه بروس. درسته بروس اسلحه نداره اما یه پلیس کارکشته است. این دفعه کار قتل واسه بری انگاری آسون نیست. بروس از جعبه ابزار یه چکش برمی‌داره تا بزنه دهن بری رو سرویس کنه اما سک و صورت خودش با همون چکش سرویس میشه. بعد کشتن بروس بری میشینه تلویزیون میبینه و خستگی در میکنه. بعدش هم مثل قتلای قبلی یه سری وسایل که فکر میکنه به کارش میاد و برمی‌داره و میره. خونه بروس و جنازه‌شو هم آتیش میزنه. بری زنگ میزنه به همون خبرنگاره. میگه سومیشم تیک خورد پسر جون. اینم از خبر امروزت. برو لذتشو ببر. در ضمن میخوام یه کاری واسم بکنی. از فردا اسم من باز بشه تیتر روزنامه‌ها. اسمم بلتزه. بلتز به معنی هجوم یهویی و ضربه کاریه. کسی که به تام خبر کشته شدن بروس رو به عنوان رفیقش میده پورتره. تامی الان خیلی جدی‌تر از قبل واسه انتقام. بری دوباره برگشته پارکینگ و وسایل میذاره صندوق عقب همون ماشین. رندر در به درم همونجاست. دوباره میره سراغ ماشین تا ببینه این سری چی آورده و گذاشته. این بار یه اسلحه هم به یادگاری کشته شده ها اضافه شده. منطقیش اینه که رندر همه این اتفاقا رو به تامی خبر بده اما تامی کسی نیست که پول بابت این چیزا بده. برای همین رندر زنگ میزنه به همون خبرنگاره. بهش میگه گوش کن ببین چی میگم. من یه سری چیزایی در مورد اون قاتل میدونم. یه سری چیزایی که اگه ببینی خوشت میاد. در ضمن اسم واقعیش هم میدونم. اگه دوست داشتی بیشتر با هم حرف میزنیم. فقط اینم بدون که $50,000 هزینه این صحبت کردنه. اگه که نه خب هیچی. خبرنگاره میگه از کجا مطمئن بشم زر نمیزنی. راندر میگه اوکیه. بیا به این آدرسی که بهت میگم. یه پارکینگ طبقاتیه. چیزای دیدنی هست که خوشت میاد. راندر خبرنگار میبره پارکینگ و سر وقت ماشین بری صندوقو دوباره باز میکنه. میگه نگاه این لباس اینم اسلحه بروس بازپرس ارشدی که همین تازگی کشته شده. حالا چی؟ باور کردی؟ اسم طرفو میخوای خر یا نمیخوای؟ بری که برگشته سر وقت ماشینش رندر رو میبینه که داره با خبرنگار سر اسمش معامله میکنه. بعد رفتنشون میره سر وقت ماشین و یه ساک از وسایلو برمیداره. ماشین دیگه جاش امن نیست. کریگ کارشو انجام داده و با الیزابت رفته دیت. میگه طرفی که کتک زده بودن نمرده، هنوز یارو زنده است. از اون طرفی هم که گفتی چی بود اسمش؟ آها متال. هیچ جا هیچ اسمی نمیاد. روالش کردم واسط. الیزابت میگه از لطفی که بهم کردی خیلی ممنونم. الان یکی طلب توئه درسته؟ چیکار میتونم بکنم واسط؟ کریگ میگه هیچی، فقط منتظر تلفنم باش. یه شب دوباره شام رفتیم بیرون. ها؟ رندر و خبرنگار قرار گذاشتن تا پول و اسمو با هم جابجا کنن. رندر میگه فکر کردی من خرم؟ این 50,000 تا نیست. نگاه پاکت خیلی کمرش باریکه. خبرنگار میگه آخرین باری که تو $50,000 دیدی کی بوده؟ ها؟ رندر میگه من نمیدونم. من میرم دستشویی اینا رو میشمارم. اگه اوکی بود اسم قاتل بعدش بهت میگم. بری بو کشیده و اومده سراغ رندر. میره توی دستشویی بالا سرش. رندر التماس میکنه. میگه من به خدا نگفتم، اصلا نگفتم، پولشم پس میدم. فقط منو نکش. همین ناموسم منو نکش. ولی بیفایده است. بری رندر رو میکشه و پولا رو هم با خودش میبره. خبرنگار که میبینه خبری نشد میره توی دستشویی جنازه رندر رو میبینه اما پولاشو نه. واسه همین تازه به پلیس خبر میده و گزارش اتفاقو میده. جای ماشین با چیزایی که توش بوده رو هم به پورتر تامی میگه. تام همچنان مطمئنه که کار همون یارویه که توی کلاب کتک زده. میره و گزارش بازداشتشو در میاره. هر کدوم از این افسرایی که تا حالا کشته شدن توی موقعیت‌های مختلف باعث دستگیری بری شده بودن. به این ترتیب افسر بعدی که توی خطره الیزابته. برای این نصف شب رفته در خونه الی تا خلاصش کنه. باهاش درگیر میشه اما قبل از اینکه بتونه کاری بکنه پسر همسایه متال میاد کمکش. برای هم پسر رو میکشه و فرار میکنه. حالا دیگه درصدی شک توش نیست که همه این کارا زیر سر بریه. واسه همین پورتر میگه عکسشو توی روزنامه پخش کنید. خودمونم میریم دنبالش، هر جا که باشه گیرش میاریم. بری دستگیر میشه اما پلیس فقط 48 ساعت وقت داره که ثابت بکنه، وگرنه نمیتونه بدون هیچ مدرکی بیشتر از این بری توی زندان نگه داره. از اونجایی که مدرکی هم وجود نداره بری بریشه کل مرکز پلیس میخنده و آزاد میشه. تام میگه قانون همیشه چیز خوبی نیست، میدونی دست و پاگیره. به نظر من باس به شیوه خودم عمل کنیم. نظرته؟ بری ولکن قضیه نیست، بعد لیست 8 تاییشو تموم کنه. با یونیفرم پلیسی که داشته اومده به تشییع جنازه بروس، جایی که میتونه تامیو پیداش کنه. طبق لیست بروس الان وقت انتقام از تامیه به خاطر کتکایی که توی کلاب خورده. تام میره و بری هم تعقیبش میکنه. تام بی دلیل میره بالای پشت بون یه ساختمون و بری هم دنبالش. اما وقتی اسلحه رو نشونه میگیره تا کار تموم کنه میبینه طرف تامی نیست، پورتره. همه اینا یه تله بوده. تامی با یه دیلم میره بالا سر بری. تام اول از همه یه دل سیر چکیشش میکنه اما بری پروتر از این حرفاست. یه شما دوتا هیچ غلطی نمیتونید بکنید. مدرک واسه دستگیر کردنم ندارید. بابت همه این کتکایی هم که خوردم ازتون شکایت میکنم. آخ که چه پولی کاسب بشم. حیثیت توی بدبختم میبرم احمق. هیچ جوره نمیتونید ثابت کنید که بلتز منم. تام میگه راست میگی. تنها چیزی که ما از آدم کشه پلیسا میدونیم اینه که طرف به کشتن کسایی که یونیفرم دارن علاقه‌منده. همین که الان تنته و جدا از اون همه قتل‌ها با یه اسلحه 9 میلیمتری انجام شده. پس زار
استاندارد. تام بریو میکشه با یه نقشه و برنامه‌ریزی تمیز و یه گوشمالی ریزم میدم به همون خبرنگار عوضی. و این بود خلاصه فیلم بلت تولید سال 2011، یه جنایت اکشن با بازی جیسون استام. کاراکتر تام چیزی که خوراک جیسون استامه، یعنی بهترین آدم برای اجرا کردنش همین آقای استامه. یه پلیس خشن و باهوش. صحنه‌های اکشنش باحاله، دوست داشتنیه. یه صحنه تعقیب و گریز داره که جالبه. فضا سازی فیلمم باحاله، یه فضای دارک و جنایی از لندن. اما داستان سطحیه. تا یه جایی میشه گفت حتی کلیشه با عناصر تکراری توی فیلم‌های مختلف همین ژانر. شخصیت پردازی‌ها هم سطحیان، علل خصوص شخصیت‌های فرعی مثل الیزابت. پایان‌بندیش ولی جالبه، یعنی دلتو شاد میکنه پایان‌بندیش. اصلا پایان‌بندی رو دوستش داری. در کل اگه بخوام به این فیلم من نمره‌ای بدم، نمره من 7. خیلی خوشحال میشم نظر شما و همینطور نمرتون رو توی کامنت‌ها ببینم. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی که اونجا هم جیسون استام بازی کرده. داستان در مورد شرکت خصوصیه که کارش حمل و نقل کردن پول و وسایل با ارزشه. به این ماشینا زیاد دستبرد زده میشه. یه کارگر جدید اومده تو این شرکت، یه آدم معمولی اما انگاری خلافکارا و دزدا این کارگر معمولی رو خوب میشناسن و ازش حسابی هم حساب میبرن. اما دلیلش چیه توی فیلم مشخص میشه. این خلاصه فیلمیه که همین الان روی صفحه داره بهت پیشنهاد میشه و توصیه میکنم حتما ببینیش. اگه ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. بست سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.